موسکو، برلین، روم، سیدنی، لندن و خود هالیوود. میلیون‌ها دلار هزینه رونمایی آخرین محصول کمپانی دیزنی، شاهزاده ایران. آیا باز هم قرار ایرانی‌ها شاهد فیلم دیگه‌ای باشن که هر چند خوب می‌فروشه اما پر از نادرستی‌های تاریخی و حتی اهانته؟ سابقه هالیوود در تصویر کردن ایران به خیلی‌ها حق میده که اینطور فکر کنن. اما سهراب محبی، موسیقیدان گروه 127 که فیلم رو در نیویورک دیده، نظر دیگه ای داره. به نظر من حقیقتا این فیلم اصلا این مسائل رو نداره، به خاطر اینکه جیک جیلنهال داره بازی میکنه این نقش رو و کسی که نسبتا الان هنرپیشه معروفیه و طرفدار بسیاری توی سینمای هالیوود داره. حتی میتونم بگم اگه بخوایم نسبت به بقیه فیلم ها مقایستش کنیم، نسبتا میشه گفت جلوه بهتری از ایرونی حتی میتونه بگی نشون بده. I've heard all these terrible stories of this place. The bloodthirsty slaves murdering their masters. That's a good story. It's well told, ever evolving. Yeah, but alas, untrue. But the skeletons that we saw. I bought those from a gypsy in Bukhara. Now, I crafted our lurid reputation in order to fend off the most insidious evil that's been lurking this forsaken country of ours. You know what I'm talking about? Taxes. متخصصین صنعت سینما هم نگاه مثبتی به شاهزاده ایران داشتن. شاهزاده ایران محورش ایران و امپراتوری ایرانه. به همین خاطر برخلاف خیلی از فیلمایی که درباره خاورمیانه، ایران، جهان عرب و دنیای مسلمان ساخته میشه، تصویر کلیشه‌ای منفی تو این فیلم از ایرانیان نشون داده نشده. خصوصا اگه از پادشاهان و امپراتوری‌ها و حاکمان خوشتون بیاد. البته هیچ کدوم از نقش‌های اصلی فیلم رو ایرانی‌ها بازی نمی‌کنن. واقعیتش اینه که ما مشکل ویزا داشتیم. نتونستیم کارها رو سر وقت تمام کنیم. ما حتی با یه بازیگر زن خیلی زیبای ایرانی هم صحبت کرده بودیم ولی نتونستیم به موقع برسونیمش. اما در مجموع به نظر میاد که دیزنی تصویر نسبتاً بهتری از ایران باستان نشون داده. شاید چون مشاور گرفته. مهیاد طوسی، مؤسس شرکت بومجن استودیوز، کارش اینه که به فیلمسازها درباره طراحی آثاری که مربوط به خاورمیانه است مشاوره بده. دیزنی هم برای شاهزاده ایران از این شرکت کمک گرفت. ما تونسته بودیم تا اون موقع ثابت بکنیم تا حدی به متخصصان داخل دنیای هالیوود که اگر با فیلمنامه و یا فیلمی پروژه‌ای دارن کار میکنن که در مورد این منطقه دنیا هستش، ما شرکتی هستیم که میتونیم بهشون کمک بکنیم که هم از نظر هنری و هم از نظر فرهنگی این پروژه ها رو قوی تر بکنیم. از نظری رابطه ما با دیزنی خیلی تاریخی بود، به خاطر اینکه تا اخیراً همچین اینقدر یک استودیوی بزرگ هالیوود که فیلم به این اندازه داره درست میکنه اهمیت نمیداد که ایرانی ها مثلا و یا اقلیت های خیلی که تعدادشون کمه از نظر اونها واقعا چی فکر میکنن در مورد این فیلم ها، که اثرش هم روی صحنه میشد دید. ولی دیزنی از اول خیلی براشون مهم بود و به همین دلیل الان 2 ساله که ما داریم رو با اینا همکاری میکنیم و ما رو آوردن، میخوان که از اول خیلی نگران بودن. فارغ از اینکه این جور مشاوره ها تا چه حد موفقه، بهتره کمی برگردیم به تاریخ و ببینیم هالیوود قبلا چه جور تصاویری از ایرانی ها نشون داده. When you first come to this country, you try and blend in as much as you can. به سراغ ماز جبرانی، کمدین و بازیگر ساکن لس آنجلس رفتیم که محور کمدی‌هاش نقد کلیشه‌های ذهنی آمریکایی‌ها درباره ایرانی‌هاست. متأسفانه در این چندین سال اخیر هر وقت یه برنامه بود که توش یه رول ایرانی بود، خیلی وقتا این شخصی که تو فیلم بود منفی بود، یه شخص منفی بود. و این باعث به نظر من باعث میشه که خب خیلی از آمریکایی‌ها یا خارجی‌ها ایرانی‌ها رو منفی ببینن و بعضی وقتا مثلا ما رو به عنوان مثلا مردمان ترور میشناسن. ولی من میدونم که و خیلی ایرانی‌ها میدونن که این حقیقتش نیست. In 1984, Betty Mahmoudi's husband took her and her daughter to Iran. To meet his family. It's all changed. He swore they would be safe. I know it's a different culture, I just don't understand it.
وقتی از خصومت هالیوود علیه ایران حرف میزنن، برای خیلی ها بدون دخترم هرگز عالی ترین نمونه شه. فیلمی که سال 1370 ساخته شد و یه برنده اسکار نقش اصلیش رو بازی میکرد. سالی فیلم. داستانی که اینجا اتفاق میفته ماجرای زن سفید پوستیه که یک غریبه خطرناک اونو توی چنگ خودش گرفته و بچهش هم در خطر. به همین خاطر شبیه اون دسته از قصه های آدم دوزی میشه که توی ادبیات آمریکا سابقه خیلی درازی دارن و توشون اغلب یه بومی آمریکایی یه زن سفید پوست رو میدوزه. این خیلی برای ایرانی ها توهین آمیز بود، چون تصویری که ارائه میداد یه خانواده سالم سفید پوست بود که یک شیطون صفت دیوانه خاورمیانه و مسلمون گروگانشون گرفته بود. اما قضیه به بدون دخترم هرگز ختم نمیشه. همین 3 سال پیش بود که ایرانی هایی با دیدگاه های سیاسی و فرهنگی خیلی متفاوت دوباره علیه هالیوود صف کشیدن. توی فیلم 300 حتی ظاهر مردای ایرانی حیوانیه و اسپارت ها نهایت زیبایی انسانی. ایرانی ها خوناشام تصویر میشن و از هیچ لحاظی قابل مقایسه با طرف مقابلشون نیستن. این نوع تحقیر تاریخ ایران بود که باعث شد همونقدر که 300 در اینجا آمریکا محبوبه، توی خیلی از کشورهای دیگه نماد رابطه شیطانی دولت آمریکا با هالیوود باشه. اما آیا واقعاً توطئه‌ای در کاره و دولت هالیوود رو مأمور کرده که چهره‌ای شیطانی از ایران به نمایش بگذاره؟ شواهد که چنین چیزی رو نمیگن. بهترین مثالی که میتونم در این مورد بزنم اینه که ما یک برنامه داشتیم در کتابخونه لس آنجلس که شریک من داشت صحبت میکرد و یه نفر بلند شد از ما سوال کرد که ما فکر میکنیم که این درست کردن این فیلم یک مشاکلاتی است بین دولت اوباما و هالی و دیزنی که ایران خوب نشون بده، به خاطر اینکه الان اوباما میخواد با جمهوری اسلامی کنار بیاد و دارن از این فیلم استفاده میکنن. در اصل مسئله اینه که این طرز فکر را از همه جناب هست و نه، هالیوود یک قصدش مثل هر صنعت دیگه پول ساختنه، اینه که مردم رو فیلم ارائه بده، مردم بیان تو سینما و از این طریق اقتصادش قوی تر بکنه. شاید توطئه و تبانی در کار نباشه، اما واقعیت اینه که قبلا چند بار دولت آمریکا با تکنیک های مختلف هالیوود رو وادار کرده فیلم های تبلیغاتی سیاسی بسازه. آیا ممکنه درباره ایران هم چنین اتفاقی افتاده باشه؟ مواردی در تاریخ هست که رابطه نزدیکی بین هالیوود و دولت آمریکا وجود داشته. خیلی وقتا هالیوود همون کلیشه های نژادی رو باز تولید کرده که سیاست نظامی، فرهنگی و خارجی دولت آمریکا مایه بوده. اما آیا این معنیش اینه که یه اتاقی هست و یه تیمی هستن که میشینن و نگاه میکنن چجور فیلمنامه هایی با اهداف سیاسی دولت آمریکا همخونی داره؟ هم بله و هم نه. در بیشتر موارد به چنین کمیته هایی اصلا نیازی نیست، چون اغلب آمریکایی ها دنیا رو شبیه به هم میبینن. اما مواردی هم بوده، مثل بعد از 11 سپتامبر که رسماً یک کمیته مشترک بین هالیوود و کاخ سفید تشکیل شد تا درباره نقش هالیوود در حملات احتمالی بعدی بحث کنند. در نهایت باید بگم که دنبال یک مرکز توطئه بزرگ که فیلمنامه ها رو از دولت آمریکا میگیره و به هالیوود میده نگردیم. همزمان با اکران 300 کسایی پیدا شدن که میگفتن هالیوود مستقل از دولت آمریکا این فیلم رو ساخته تا ذهن مردم رو برای حمله به ایران آماده کنه. 300 بر اساس یه رمان مصور ساخته شده که نویسندش فرانک میلر خیلی علیه بنیادگرایی اسلامی حرف زده. ماز جبرانی هم بدون اینکه به مورد خاصی اشاره کنه معتقد دیدگاه‌های سیاسی تک تک افراد توی هالیوود میتونه احیاناً در خدمت اهداف سیاسی دولت‌ها در بیاد. خب بعضی فکر میکنن که واقعا دولت آمریکا با کارگردان و نویسنده های هالیوود دست تو دست بعضی وقتا همکاری میکنن که فیلم های منفی بسازن راجع به ایران. والا من که تو هالیوود هستم، من خودم اینو ندیدم که بگم که واقعا مثلا از دولت یک کسی بیاد و دست تو دست کار کنه که
مردمان ایرانو منفی نشون بده. ولی خب این حرفی که مردم میزنن تا یه حدی هم میشه دید که بعضی وقتا یه واقعیت شاید داشته باشه، چون که شما باید نگاه کنید تهیه کننده برنامه کیه. ریشه یه مشکل از نظر خیلی ها جهل و تعصب هالیووده، اما آیا براش راه حلی هست؟ در طی تاریخ هالیوود در خیلی از کلیشه‌های منفی که علیه کشورها ساخته شده نقش داشته. عموماً اتفاقی که در واکنش به این کلیشه‌ها می‌افته اینه که افرادی که به لحاظ اقتصادی صاحب نفوذند و اهل کشورهای قربانی هستند، یا حتی خود دولت‌های اون کشورها با دولت آمریکا، با وزارت بازرگانی، وزارت امور خارجه یا بخشی از خود هالیوود وارد مذاکره میشن و ازشون میخوان که نگاهشون رو تغییر بدن. در مواردی اهالی هالیوود این پیغام‌ها رو جدی میگیرن، نه به خاطر اینکه کسی بهشون دستور داده این کارو بکنن، بلکه به خاطر ماهیت تجاری کارشون و اینکه نمیخوان کسی رو ناراضی کنن. اما مشکل ایرانی‌ها اینه که دولت‌های ایران و آمریکا هیچ رابطه مستقیمی با هم ندارن. به همین خاطر تبادلات فرهنگی دو ملت با هم دیگه عملاً خیلی دشوار شده. وقتی که دولت ایران نمیتونه به دولت آمریکا فشار بیاره تا از اون طریق هالیوود تصویر بهتری از ایران نشون بده، شاید جامعه ایرانی ساکن آمریکا بتونه کاری بکنه. مهم اینه که ما الان داریم تازه به عنوان یک گروه تو آمریکا داریم جا میافتیم، یعنی ما هنوز عدمون نسبتاً کمه. در آمریکا حدود 270 میلیون نفر هست، ما خب اگر حدوداً 1 میلیون تا ایرانی باشه در آمریکا، خب این هنوز عدمون کمه. هرچی که باشه میشه امیدهایی به همین آینده نزدیک داشت. خاورمیانه الان یکی از اهداف مهم اقتصادی هالیووده و اگه استودیوها بخوان از این بازار استفاده کنن، عاقلانه اینه که با ساختن فیلم‌های حساسیت برانگیز مشتریان اون منطقه رو نرونن. به همین قیاس اگر قرار باشه هالیوود داستان‌های روشنگرانه تعریف کنه، اون چیزی که میتونه باعث این کار بشه خواست بازاره، نه هیچ چیز دیگه‌ای.